الهام، به جان مادرم تو تنها دختری هستی که دوستش دارم. پس ببین چقدر بدشانسم من. خونتون کجاست؟ به تو چه ربطی داره؟ نکنه واقعا فکر کردی دلم برات تنگ شده اینجا وایسادم؟ تو واقعا نمیفهمی من چقدر ازت متنفرم؟ واسه اینکه خیالتم راحت کنم بهت بگم من دارم با یه پسری که هیچی شبیه تو نیست ازدواج میکنم. بزرگترین فرقش هم با تو اینه که اون برخلاف تو آدمه. الان بیرون پارک منتظرم. آقوم کردی؟ یادت روزی که بهم گفتی میخوای تا آخر عمرت با من زندگی کنی یه سری شرط برات گذاشتم. اومدم بهت بگم من بدون هیچ کدوم از اون شرط حاضرم باهات زندگی کنم. بس بگی؟ چی شد رو؟ آقا آخرین باری که دیدمت کم بود توف بندازی تو صورتم گفتی تنت میلرزه وقتی من رو میبینی. چی شد پس؟ غلط کردم. از این دنیا خوشم میاد. کسی که گو زده به سر تا چند روز بعدش میاد دیگه ببخش